بطبيعة الحال صار لسماحة السيد طبیعتاً بعد از جنگ 33 روزه با توجه به شرایط موجود فضای امنیتی خاصی برای آقا سید ایجاد شد. حتی قبل از جنگ تموز هم ایشون به صورت محدود به خونه می اومدن. اما بعد از جنگ خانواده ما باید هزینه پرداخت می کرد و اون هزینه هم محرومیت خانواده از دیدار و ملاقات با پدر بود. ما هر چند ماه یک بار با آقا سید دیدار داشتیم. ساعتهای دیدارم کم بود، یعنی چیزی حدود 3 یا 4 ساعت. این صرفاً فقط به دلیل مشغله ایشون نبود، بلکه شدیداً نسبت به همکاران و محافظان خودشون مراعات می‌کردن و نمی‌خواستن به اونا فشار بیاد و مجبور بشن که زمان زیادی رو منتظر ملاقات آقا سید با خانواده‌اش بمونن و این به قیمت ندیدن خانواده تمام می‌شد. این ساعت‌هایی که کنارشون بودیم فقط شاید قسمت کمی از فراق و دوری چند ماهه ما رو جبران می‌کرد و اگرچه اون ساعات به سرعت می‌گذشتن اما باعث تجدید روحیه همه ما می‌شد و از دیدار و سخنانش خوشبخت بودیم. همونطور که ایشون رو از قاب تلویزیون مشاهده می‌کردین، حضورشون در بین خانواده هم مفید بود و صحبتاشون سرشار از حکمت و پند بود. ایشون دائما احوال ما رو جویا می شدن و ما هم جویای احوالشون بودیم. خیلی اوقات از ایشون سوالاتی می پرسیدیم و موضوعاتی رو مطرح می کردیم که غالباً دینی و اخروی بود و در بسیاری از مواقع ایشون شخصاً آغاز کننده طرح چنین بحثایی بودن، به طوری که افراد جذبشون می شدن. حتی زمانی که امکان نشستن ملاقات با ایشون میسر نبود، در مواجهه با هر مشکلی و در هر موقعیتی با ایشون در تماس بودیم. حتی در نامگذاری فرزندانمون با ایشون تماس می گرفتیم و می خواستیم که تصمیم بگیرن و خیلی علاقه‌مند بودیم که ایشون راهنمای ما در امور دنیوی و اخروی ما باشن. شو الاسماء اللي كانت محببه لسماحة السيد؟ اسم مورد علاقه ایشون همیشه فاطمه بود و اگه تو خونه کسی به اسم فاطمه بود بعدی زینب بود. انت بنته الوحيده؟ بله. ليش زينب؟ چون اسم مادرم فاطمه است.